به نام خدا، از این لحظه در حال ضبط جلسه هستیم. خوش آمد و خیر مقدم میگم به دوستان عزیزم، چه دوستانی که آنلاین تشریف آوردید، چه دوستانی که بعداً ویدیو رو مشاهده میکنید. مونا جان به شما هم سلام میگم، خیلی خوش آمدید، به موقع اومدید. ما تازه ریکورد رو در واقع روشن کردیم و میخوایم که کلاس رو شروع کنیم. امروز بچه‌ها جلسه 4 هستش از ترم 51، ترم مهر ماه، کلاس مراقبه یابندرای مبتدی. این ترمتون 5 جلسه دیگه، چون 5 تا سه‌شنبه افتاده بود توی ماه مهر. پس بنابراین هفته آینده ترم مهر به پایان میرسه. و اینکه امروز چون که روز زوجه، یعنی جلسه زوج منظورم اینه، نوبت تکنیک دیگری غیر از یوگا نیدرا هستش دیگه و میخوایم دوباره آنتارمونا داشته باشیم، ولی دیگه کاملش میکنیم امروز، منتها در همون لول مبتدی کاملش میکنیم. حالا دوستانی که ترم قبل هم بودن، ما کم کم روی حواس 4 تا از حواس، از 5 تا حواس 5گانمون کار کردیم و تا تک به تک جلسه ای کار میکردیم. حالا امروز میخوایم که روی اون 4 تا حس با هم کار کنیم، یعنی یه آنتارمونای مبتدی و در عین حال کامل هستش بچه‌ها. قبلش هم که میخوایم یه چند تا آسانای ایستاده داشته باشیم و بعد از اون در ادامه اون تکنیک تنفس شکمی و سینه‌ای. امروز میخوایم شکمی سینه‌ای رو با هم انجام بدیم در وضعیت نشسته، که حالا به تایم خودش این رو با هم کار میکنیم و بعد هم یوگای چشم داریم طبق روال همیشه. در انتها هم که دیگه آماده میشیم برای آنتارمونامون. پس این منوی امروزتونه بچه‌ها. باز اگه سوالی دارید من یه چند لحظه صبر میکنم. فکر کنم سوالی ندارین، پس بریم شروع کنیم دیگه. خب بچه‌ها لطفاً بایستید، بریم برای تمرینات ایستادمون. لطفاً بچه‌ها پاهاتون رو اول جفت کنید، بعد اندازه عرض لگن باز کنید. عرض لگن چجوری بود فرانک جان؟ اول پنجه ها 45 درجه باز میشد، بعد پاشنه ها رو میآوردیم پشتش، این میشد عرض لگن من. خب حالا میخوام بچه‌ها دستاتون رو به این شکل جلوی رانتون قرار بدید. دست راستتون رو بیارید بالا ولی دست چپ پایین بمونه. گردن کاملا رها، شانه رها نرگس جان. و حالا برعکسش پرشنگ جان. اینو میخوام یه 10 جفت با دم و بازدم انجام بدیم. دقت کنید که بچه‌ها دهان بسته هست، با بینی دارین نفس میکشید، دم بازدم. پس یه 10 جفت خودتون اینو انجام بدید. اصلا هم عجله نمی کنید، به همین ترتیب. یه هماهنگی میخواد دیگه، یه کوردینیشن میخوادش که همزمان که یه دست بالا میره اون یکی دست میاد پایین و میانه راه از کنار هم عبور میکنن. مرسی زلیخا جان، عالی مونا جان، متشکرم رودینا جان. خب 10 جفتتون که تموم شد استراحت کنید. ببینید که الان آیا تغییری در کیفیت نفس هاتون تجربه میکنید یا نه مثل قبل دارید نفس میکشید. حالا میخوایم همین تمرین رو از پهلو انجام بدیم بچه‌ها. یعنی چی؟ یه چرخش به شانه بدید، دستا کنار ران مثل سربازا چجوری وای میسن. حالا دوباره یه دستت از بغل میاد بالا، دست دیگه پایینه و بعد برعکس. اینم میخوام که بچه‌ها هماهنگ با هم انجام بدید. آرنجتون هم صاف باشه، آرنج رو خم نکنید. شانه، گردن اینا رها باشه مریم جان. مرسی. چند دور انجام میدم؟ 10 جفت مثل همون تمرین قبلی. مرسی. ادامه بدید. اگه کسی ایستاده براش انجام این تمرین سخته، میتونه خیلی راحت بشینه رو صندلی یا لبه تختش و به این شکل تمرین رو نشسته اجرا کنید. پس اگه به هر علتی امروز نمیتونید بایستی، این کار رو بکنید، هیچ موردی هم نداره. خب 10 جفتتون که تموم شد، دوباره به اثر تمرین توجه میکنید، ببینید که الان چه حسی دارید. آیا باز هم تغییری در کیفیت تنفستون احساس میکنید؟ مثلا آیا احساس میکنید سرعتش تغییر کرده یا از نظر عمق یا سطحی بودن آیا تغییری در کیفیتش ایجاد شده یا نه؟ خب حالا میخوایم چرخشی کار کنیم بچه ها. تصور کنید که
توی یه فضای مثل استخر مانند وایسادی، میخوای آب پاشی کنی به هم دیگه. پاهاتون رو 2 تا عرض لگن باز کنید. پس یه دونه چارلی چاپلین فرانک جان، 2 تا چارلی چاپلین. درست شد رادینا جان؟ بله. خب الان کف دستای من به روبروه نسرین جان. بعد شروع میکنم اول آهسته تا امتداد شانه دستامو میارم بالا. اینو نمیخواد بشماری، با من انجام بده. اول سرعتش خیلی آهسته است مرجان جان و اینکه محدودش هم کوچیکه. بعد حالا اونایی که محدودیت توی کتف و شانه دارن، مثلا فروزن شولدر یا چیزی شبیه این، ممکنه بالاتر نیاد دستشون، همونو ادامه بدید. اونایی که محدودیت ندارین توی کتف و شانه، قشنگ میتونید دستتون رو تا بالا بیارید و سرعتش رو هم افزایش بدید. دقت کنید چیزی دور و بر نباشه پرشنگ جان، دستتون یه وقت صدمه نخوره. خب پس در حد توانتون دامنه حرکت و سرعت رو میتونید که افزایش بدید. حالا دوباره کم کم میخوای از دنده 4 انگار بیای روی دنده 1. پس کم کم دوباره سرعتت رو کم کن، دامنه حرکتت رو کوچیک کن و بعد دستت رو رها کن، اما نگهش ندار. بذار اگه میخواد تاب بخوره، تاب بخوره. آفرین. اگه احساس سرگیجه یا تهوع داری تعجب نکن. علتش اینه که اودانا، یعنی انرژی سر و گردن، توی این تمرین احتمالاً سیال شده، توی دست‌ها هم ممکنه حس بشه و چون حالت مارپیچ داره شاید، نه همیشه، ممکنه که حالت تهوع رو کمی ایجاد کنه که چشماتو باز نگه می‌داری موقع استراحت. خب حالا تمام اینها رو من مفصل توی اون پکیج طراحی تمرین توضیح دادم دیگه. یه سریتون اون پکیج رو تهیه کردیم، در دسترس هست. هر کس دلش بخواد که بیشتر با سبک ساتیاناندا آشنا بشه میتونه اون پکیج رو تهیه کنه. خب بریم سراغ جهت عکسش بچه‌ها. این دفعه کف دستات به دیوار پشتی داره نگاه میکنه. میبینی؟ تو تمرین قبل این شکلی بود، حالا عین کتلت برش بگردون رو به دیوار پشتی، مثل شنای پروانه میشه فرانک جان. اول آهسته شروع میکنم، میبینید به این شکل تا امتداد شانه. پرشنگ جان دست بالا میاد. این تمرین‌ها پرشنگ جان برای شما خیلی خوبه، برای همون بحث ادم. آفرین. بعد کم کم در حد توانمون زلیخا جان میتونیم که هم سرعت رو افزایش بدیم و هم دامنه حرکت رو. آفرین. نفس از بینی ها، دهان بسته هست نغمه جان. با بینی نفس میکشیم. گردن رو قشنگ رها نگه دارید، منقبضش نمی کنید. آفرین نرگس جان، عالی. حالا میخوایم کم کم بایستیم، یک باره این کار رو نمی کنیم. ببین کم کم دامنه حرکت و سرعت رو کم میکنم. بعد دیگه اجازه میدم که خودش تاب تاب بخوره و کم کم بایسته. الان ببین ضربان قلبت چطوره. الان ببین دمای بدنت تو قسمت‌های مختلف چجوریه. مثلا دستات ممکنه که دماش یه جور باشه، قفس سینه یه جور دیگه باشه و به همین ترتیب. خب حالا میخوایم بچه‌ها تمرین گردن انجام بدیم، چون میدونیم که گردن اندام مهمیه، یعنی بخش مهمیه، انگار پل بین جسم و ذهن شماست و خیلی مهمه که توی این کلاس به ویژه حتما روی گردن کار کنیم. همین که میخوایم اگه انقباضی تو تمرین قبلی بوده دیگه کاملا برطرف بشه. خب برای تمرین گردن یه چرخش بده به شانه، دستت رو از پشت قلاب کن، انگشتا رو ببین نمیشه قلاب کردم. بعد خیلی آرام سر رو میچرخونم به طرف راست، انگار از فراز شانه راستم دارم سمت راست رو نگاه میکنم. چشما حتما باز باشه. میای وسط و آروم میچرخی به طرف چپ، اصلا عجله نکن. اینو میخوام 5 جفت انجام بدید. گردن دردی های عزیزمون، این تمرین جزء تمرینات تراپی گردنه، بسیار بهتون کمک میکنه. خیلی آهسته انجامش بده، عجله نکن. 5 جفت. اگه ایستاده برات سخته بشین. آفرین. جفت 4مه. ببین چقدر آهسته انجام میدم، اصلا عجله نمی کنی. آفرین. اون دستی که اون پشت قلاب شده کمک میکنه که شانه ها بالا نیاد نرگس جان. مرسی مرجان جان، عالیه پرشنگ جان، ممنون. خب 5 جفتتون که تموم شد، باز توجه میکنید به اثر تمرین. ببینید که الان چه حسی دارید.
یه رخوتی رو ممکنه تجربه کنید. تمرین گردن این ویژگی ها رو داره. یه پالمینگ انجام بدید، قشنگ دستاتون رو گرم کنید، بذارید روی چشماتون، چشم‌ها رو باز میکنید، دستا رو کنار میزنید. لطفاً بنشینید. میخوام بریم سراغ تمرین تنفسیمون. امروز قراره که شکمی سینه ای رو با هم انجام بدیم بچه‌ها. تو وضعیت نشسته قبلا سینه ای تکی رو داشتیم، شکمی تکی هم داشتیم، ولی با هم دیگه نداشتیم. درست شد؟ امروز میخوایم این کار رو بکنیم. دیگه خیلی خوب از عهدهش برمیاد، چون تک به تک اینا رو کار کردی. ببین تفاوتش با تکی اینه که اون دمی که میخوای اختصاص بدی برای پر کردن دیافراگمت و قسمت میانی، انگار تقسیمش کردی دیگه. انگار مثلا 2 بچه داری، یه نون شیرینی داری. قبلا نون شیرینی رو به یه بچه میدادی، حالا میخوای به 2 بچه اینو توزیع بکنی. پس میای اون مقدار دمی که داری رو تقسیم میکنی. نصفش رو تو فضای دیافراگمت پر میکنی، نصف دیگهش رو میای تو فضای سینه ای. حالا براتون اجرا میکنم. ببین من میشینم قشنگ، پشتم هم صافه، ترجیحاً تکیه نمیدم، یه نشست راحت. میتونی حتی در واقع اگه خیلی مسلطی، مثلا یه سری دوستان خیلی قدیمی هم تو این کلاس، مثلا نرگس جان، ایشون اصلا کلاس نیمه پیشرفته هم با من دارن، یا مثلا خوشروز جان نیمه پیشرفته هم دارن، اینا بچه قدیمی هم. شماها دیگه میتونید که با یه مدرای دست اینو انجام بدید. ولی بچه‌ای که در واقع مبتدی هستین و تازه شروع کردین، یه دستتون رو فضای شکم قرار میدی، یه دستتون رو فضای سینه، چون هر دوی این فضاها قراره که مثل وقتی داری مثلا ترمبه میزنی و تایر دوچرخت رو باد میکنی، زیر دستت اینا کم کم به طرف جلو و طرفین باز میشه. درست شد؟ پس من اینجوری براتون اجرا میکنم که قشنگ اینو حسش کنید. پس یه دست رو فضای شکم و نافته، یه دست رو فضای جناق سینه، بین 2 سینه. خب ببین چی کار میکنم. شانه و گردن رهاست. اول یه بازدم عمیق انجام میدم، خوب قشنگ خالی میکنم ریه ها رو. حالا با دمی که شروع میکنم از بینی، اول شکم به جلو و طرفین پر میشه، زیر دستم حسش میکنم. ادامهش رو میارم تو فضای سینه به جلو و طرفین. این دم منه برای بازدم. از بالا اول سینه جمع میشه و بعد شکم. یه نکته که بهتون بگم، کلا بین اساتید یوگا یه اختلاف نظری توی بحث بازدم تنفس شکمی سینه‌ای همیشه وجود داشته. خب یه عده‌ای میگن که باید موقع بازدم اول بالایی خالی بشه بعد پایینی، یعنی اول سینه بعد خالی بشه جمع بشه بعد قسمت دیافراگم. یه عده میگن نه از پایین بعد این جمع بشه، اما به لحاظ منطقی از بالا صحیح تر قاعدتاً. اما برای اینکه راحت تر بتونید که از عهده این تمرین بر بیاید، میتونید که دقیقا مثل این توپای بادی هستن، یا مثلا مثل اون بادکنکی که دهانت رو گذاشتی اینو باد کردی و بعد دهان رو که برمیداری خودش خالی میشه، بهش فرصت بدی و مشاهده‌گر باشی. ببینی که دقیقا انگار که واقعا از همون بالا این داره شل میشه و بعد میرسه به قسمت دیافراگم و پایین. 1-2 میتونید اینجوری نگاه کنید که ریتم تنفس رو خودتون پیدا کنید و بعد دیگه میتونید که آگاهانه موقع بازدم سینه و شکم رو آروم و نظربه‌ای خیلی نرم شلش کنید. درست شد؟ پس با دم شکم به جلو و طرفه، سینه به جلو و طرفه، بازدم شل میکنید. درست شد؟ خب اگه سوال دارید همین الان بپرسید، چون 2 دقیقه من میخوام تایم بگیرم براتون. حالا هر کسی که 2 دقیقه طولانی بود براش خسته شد، هر جا خسته شد بره برای استراحت، ولی چشم و دهانش رو باز نمیکنه، فقط همین مشاهدهگر نفسهاش خواهد بود. سوال نداریم؟ چون میکروفونم 2 دقیقه بسته خواهد شد بچه‌ها. فکر کنم که کاملا واضح بود براتون. از این لحظه بچه‌ها من 2 دقیقه میکروفون رو میبندم. پس در طول تمرین چشم و دهان بسته بمونه لطفاً. بفرمایید.
زمان شما به پایان رسید. دستاتون رو رها کنید روی پاها. لطفاً چشم و دهان بسته بمونه. به اثر تمرین توجه کنید. دو بخش مهم ریه، یعنی بخش دیافراگمی و میانی یا سینه‌ای رو روش امروز کار کردیم. ببینید الان کیفیت نفس هاتون چه تغییری کرده. آیا سریعتر شده، سطحی‌تر شده یا عمق پیدا کرده؟ دمای بدنتون چه تغییری کرده؟ آیا تغییری احساس میکنید؟ حالا یک پالمینگ درست حسابی انجام بدید. بذارید روی چشماتون. چشم‌ها رو باز میکنیم و دست‌ها رو کنار میزنیم. حالا انشالله جلسه بعد ما تنفس 3 مرحله‌ای رو دیگه تکمیلش خواهیم کرد دیگه، که اون دیگه در واقع این مقدارم سخته. حالا بهش خواهیم رسید جلسه آینده بچه. این مقدمه‌ای بود برای جلسه بعدتون که دیگه بتونیم روی 3 مرحله‌ای خوب کار کنیم. این تمرینی که امروز داشتیم باز خیلی انگیزه بخش هستش دیگه، در عین اینکه آرام بخشه اما ویژگی‌های اون تنفس سینه‌ای رو هم در خودش داره، یعنی به شما انگیزه و امید میده. میخوایم بریم سراغ یوگای چشم. دوستانی که سردرد دارید فقط پالمینگ ساده میکنید. دوستانی هم که عمل چشم داشتید به همین ترتیب. عمل چشم نه اینکه مثلا 20 سال پیش 15 سال پیش، نه، یعنی به تازگی که حالا توی ریکاوری هست. و اینکه اگر این محدودیت رو ندارید، البته که عینک و لنز نباید داشته باشین. میخوایم بچه‌ها امروز عمود به تمرین جلسه قبل که اگه یادتون باشه جلسه قبل علامت بی‌نهایت بود پرشنگ جان. حالا میخوایم عمود بهش، یعنی 8 انگلیسی، این رو در واقع با نگاهمون دنبال کنیم. اینم دو جهته هستش. اول از یه جهتی که راه دستت انجام میدی، بعد یکم استراحت میکنی و بعد جهتی که راه دستت نیست. و تازه میتونم بگم که در حقیقت 4 تا جهت داره، یعنی 2 تا جهت از بالا داره، 2 تا جهت از پایین. ولی امروز میخوایم روی 2 تا جهت های بالایی کار کنیم. حالا انشالله جلسه بعد دیگه، برنامه جلسه بعدم لو دادم چیه ها، از توی 2 تا جهت پایینی ها شروع میکنیم. ببین پس منظور من اینه دوستان، وقتی که نشستم قشنگ شانمم رهاست، پشتمم صافه، یه نقطه مرکزی روبرو در نظر میگیرم. حالا من از چپ خودم که برم بالا و برگردم پایین راحت ترم. خب پس من از چپ بالای خودم که راحت ترم اینو 3 راند انجام میدم، بعد یکم استراحت میکنم، دوباره که چشممو باز کردم حالا از راست بالا میرم. اون 2 تا جهت پایینی ها رو جلسه بعد کار میکنم. پس بفرمایید. پشت صافه. میتونید اگه دوست داشتین یه مدرای ساده به دستتون بگیرید، مثل چین مدرا که به این شکله، میتونه اینجوری هم باشه و پشت دست میاد روی پا، یا برعکسش که بهش میگیم گیان مدرا که کف دست میاد روی پا. ولی خودتون رو اذیت نکنید بابت مدرا گرفتن، میتونید خیلی راحت فقط دست رو رها کنید روی پا. خب یه نقطه مرکزی رو انتخاب میکنید، سرتون بالا پایین نشه، دقت کنید. دیوار مقابلتون بهتره ساده باشه. از اون سمتی که راه دستتونه، حالا یا راست یا چپ، خیلی آهسته شروع کنید به حرکت. خیلی خوبه. 3 راند که از اون سمت راه دستتون انجام دادید چشما رو ببندید. یه احساس خستگی ممکنه داشته باشید، در عین حال یه احساس عدم تقارن هم دارید، چون از یک سمت انجام دادین، هنوز سمت دیگر رو کار نکردید. چشما رو باز کنید بریم سمت دیگه. اینم خیلی آهسته لطفاً انجام بدید. 3 راند. مرسی. یه ورزش خیلی خوبی هم هست بچه‌ها برای عضلات چشمتون. خب دوباره چشما رو ببندین. الان یه تقارن نسبی ایجاد شده. ممکنه سوزش داشته باشین پرشنگ جان، آبریزش چشم داشته باشین، حتی ممکنه احساس سنگینی در کره سر، کاسه سر داشته باشید علاوه بر چشم ها. خب حالا پالمینگ انجام میدیم 3 دور اول و دوم چشم ها رو باز نمی‌کنیم. دور سوم آروم میتونید پلک بزنید، آروم، که خستگی چشم ها برطرف بشه و بعد حتما ضربه به تاج سر بزنید که اون سنگینی که احتمالاً ایجاد شده دیگه کاملا برطرف بشه. تمام این کارا رو کردیم که بتونین در انتها یک آنتارمونای خیلی خوب رو با هم تجربه کنیم.
چون که اینجا ما لول 1 آنتارمونا رو کار میکنیم میتونید که دراز بکشید. یکی از دوستان جلسه قبل از من پرسیدن، یعنی جلسه قبل ترش بکنم بود، کدوم یکی از عزیزان بودن که میگفتن که میشه نشسته انجام بدین، نمیدونم زلیخا جان بودن، پرشنگ جان بودن، الان حضور ذهن ندارم، که بله ببین لول 1 رو هم خوابیده میتونید انجام بدید و هم نشسته. ولی از لول 2 به بعدش که مال اون یکی کلاسه به هیچ وجه نباید خوابیده انجام بشه. علتش هم اینه که اونجا دیگه ما خیلی روی افکار متمرکز تریم و سر ممکنه خیلی سنگین بشه، یعنی سردرد بگیره شخص. به خاطر همینه که به هیچ وجه نباید خوابیده باشه. ولی این لول 1 میتونی کاملا خوابیده، مثل یوگا نیدرا. خب بفرمایید به پشت دراز بکشید. جاتون رو قشنگ درست کنید. اگه میخواین که مثلا گودی پشت گردن رو یه حوله چیزی پشتش بذارید، زیر سرتون میخواین یه بالشی پتوی تا شده یه چیزی بذارید، زیر ران رو میخواین که پر کنید، رو انداز حتما داشته باشید، پاتون اگه یخه جوراب پاتون کنید، نور محیط کم باشه، دمای محیط مناسب باشه. تمام وزن بدن رو به زمین بسپارید. پاها رو کمی از هم فاصله بدید. پنجه پاها رها به طرفین. دستها کنار بدن با کمی فاصله، کف دستها رو به سقف، چشم و دهان آرام بسته. توجه رو ببرید به بدنتون. آگاه باشید از شانه ها، کتف ها، دست ها، قفسه سینه، پهلوها، کمر، باسن و شکم. کشاله های ران در هر دو پا، هر دو پا با هم. ستون مهره ها از پایین به بالا. آگاه باشید از کل بدن. دستها، تنه و پاها. آگاه باشید از پوست پشت گردن، عضلات پشت گردن، پوست پس سر، تاج سر و تمام پوست سر. آگاه باشید از خط رویش موها، پیشانی، شقیقه ها، ابروها، پلک ها، حدقه چشم ها، استخوان بینی و گونه ها. خط جلوی گوش ها و خط پشت گوش ها. فک بالا و فک پایین. لب بالا و لب پایین. زبان و ریشه آن. گردن، قبقب، گلو، گودی زیر گلو. تمام سر و صورت. آگاه باشید از تنفستون. از نفسهاتون همان گونه که هستند آگاه باشید. حالا آگاهی رو ببرید به صداهای دور. صداهایی که مثلا داخل کوچه و خیابان هستند. جستجو کنید، صداها رو شناسایی کنید و فقط شنونده باشید. صداهای دور رو بشنوید، از هم تفکیک کنید.
حالا صداهای دور رو رها کنید. آگاهی رو بیارید به صداهای نزدیک. صداهای داخل اتاقتون، منزلتون، محل تمرینتون. به دقت جستجو کنید. صداهای نزدیک رو شناسایی کنید. هیچ صدایی نه خوبه و نه بده. فقط هست. صداهای نزدیک رو هم رها کنید. آگاهی رو ببرید به حفره‌های بینیتون. آگاه باشید از حرکت هوای دم و بازدم درون سوراخ‌های بینی. ورود دم، خروج بازدم. لمس هوای دم و بازدم با مژک‌های داخل بینی و تیغه میانی بینی. بهش توجه کنید. حالا این هوایی که داره وارد سوراخ‌های بینی و مجاری تنفسیتون میشه رو بو کنید. ببینید که آیا بوی خاصی داره این هوای محیط اطرافتون؟ چه بویی به مشامتون میرسه؟ حالا بویی که دوست دارید رو به خاطر بیارید. مثلا بوی طبیعت، هر بویی. بوی مورد علاقتون رو به خاطر بیارید. اون بو رو برای خودتون زنده کنید. بو رو رها کنید. آگاهی رو ببرید به داخل دهانتون. مزه داخل دهان شما چه مزه‌ایه در این لحظه؟ شیرین، شور، تلخ، ترش، گسه، بیمزه است. شناسایی کنید طعم دهانتون رو. حالا اون بویی که با هم دیگه زنده کردیم، بوی مورد علاقمون. ببینید آیا طعم اون بو رو هم میتونید توی دهانتون حس کنید؟ مثلا اگر بوی شکلات بوی مورد علاقتون بود، آیا الان مزهش رو میتونید که به خاطر بیارید و داخل دهانتون تجربهش کنید؟ طعم مورد علاقتون رو بچشید. حالا آگاهی رو از این طعم مورد علاقه بردارید. آگاه باشید از حس پوستتون. پوست تنتون رو در تماس با هوای محیط اطراف و لباس هاتون یا رو اندازتون تجربه کنید. حالا آگاهی رو ببرید به حس پوست سرانگشتانتون، سرانگشت دست هاتون. بیشترین جایی که لامسه رو باهاش تجربه میکنید سرانگشتان دست هاتون هستند. حالا من موضوعاتی رو نام میبرم. تصور کنید که با سرانگشت دست هاتون این موضوعاتی که نام برده میشه رو دارید لمس میکنید. لمس آب توی جویبار. آب توی جویبار رو لمس کنید. علفهای کنار جویبار. علفهای کنار جویبار رو انگار با دستتون دارید لمس میکنید.
شکوفه درختان میوه. شکوفه درختان میوه رو لمس کنید. نوازش یک بچه گربه با دست هاتون. یک بچه گربه رو نوازش کنید. ماسه های ساحل دریا. انگار دستتون رو داخل این ماسه ها کردید. لمسش کنید. پوست هلو. پوست هلو رو دارید لمس میکنید. فلزت عسل رو با دستتون لمس کنید. حس کنید. حالا حس لامسه رو هم رها کنید. مجدداً آگاهی رو بیارید به نفس هاتون. ببینید که ریتم تنفستون در این لحظه چگونه هست. آیا نفس هاتون الان آرومتره؟ سریعتره؟ بهش توجه کنید. مجدداً آگاهی رو بیارید به صداهای محیط اطرافتون. با صداهای محیط اطرافتون ارتباط برقرار کنید. صداها رو بشنوید. آیا این صداها همون صداهای اول تمرین هستند؟ و حالا با هم تمرین آنتارمونا یا سکوت درون رو به پایان میرسونیم. هریوم تات سات، خدا اینجاست. حرکت مختصری به نوک انگشتای دست و پاتون بدید. پس سر رو به طرفین بغلتونید. خیلی نرم، خیلی آرام. به خاطر بیارید که کجا دراز کشیده بودید و به چه نیتی. چه موقع روزه؟ لحظه‌ای که دارید تمرین میکنید. حالا پاهاتون رو از زانو خم کنید و خیلی آروم به پهلوی راست بغلتید. کمی صبر کنید. توی همین وضعیت جنین میتونید بدن رو در آغوش بگیرید. به تجربه‌ای که داشتید کمی فکر کنید. به حس‌هایی که در این لحظه دارید. حالا با همون چشم‌های بسته و با فشار کف دست چپتون بنشینید. اگر هم نیاز به استراحت دارید میتونید تو همون وضعیت باقی بمونید. وقتی که نشستید یک پالمینگ درست حسابی انجام بدید. خوب دستاتون رو گرم کنید. بذارید روی چشم‌ها گرما و انرژی رو منتقل کنید به همه وجودتون. آروم چشم‌ها رو باز می‌کنیم، دستا رو کنار میزنیم و ناماسته. خوش آمدید به این جهان. خب عزیزان، مرسی از همراهیتون. همونطور که دیدید امروز ما همون لول مبتدی رو ولی با کار کردن روی تمام اون 4 تا حسی که توی این 2 ترم تک به تک روشون کار کردیم تجربهش کردیم. این تمرین رو شما هم قبل از خواب میتونید انجام بدین، هم عصر، هر موقعی که بخواین، صبح، و در واقع محدودیتی به لحاظ زمانی نداره. خیلی هم آرام بخشه و میتونه که حتی به کیفیت خوابتون هم کمک کنه. خواهش میکنم سلامت باشین. امروز چون فرانک جان نفر اول بودن، همون اولم به من گفتن که سمت راست رو بخونم. بریم ببینیم که آقای ریچارد باخ برای امروزمون چی دارن. بچه ها سمت راست رو باز کنیم از کتاب یادداشت‌های مرد فرزانه. به به، خیلی قشنگه. صفحه 40 هست بچه ها. میگه که آنگاه که الهام میجویی به دنبال ایده ها هستی. آنگاه که یک راهنما میطلبی این ایده ها هستند که راه را نشانت میدهند. اما باید بسیار هوشیار باشی. پس ما میتونیم که در واقع از اون
ایده هایی که میتونیم الهام بگیریم از محیط اطراف، حتی از یک جمله یک دوست، مثلا از همین کتابی که الان با هم خوندیم، در واقع به شما راه و نشون میدن این ایده ها. ولی باید هوشیارم باشی دیگه، حواست جمع باشه. یعنی قشنگ از یه جمله حتی میتونی برای کار و زندگی خودت یه ایده خیلی خوبی رو بگیری. و گفته میشه که همه معلم ما هستن، چه اونهایی که کنار ما میمونن و احوالات خوبی رو باشون تجربه میکنیم، چه اونهایی که به هر حال ازشون به هر علتی جدا میشیم یا تلخی رو باشون تجربه میکنیم. همه ی آدم ها معلم همدیگه هستن. امیدوارم بتونیم این درس رو در کنار همدیگه در زندگی تجربه کنیم. مرسی از همراهیتون عزیزان. تمرین یادتون نره و تا جلسه بعد همتون رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.